سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امروز میخوایم در مورد پینترست صحبت بکنیم. خب چون خیلی توی کامنت ها از من سوال کرده بودین که یه توضیح کامل در مورد پینترست و نحوه کار کردن باهاش رو بهتون بدم، میدونم که خیلیاتون بلد هستین، خیلی برنامه قدیمیه و اکثرا کار باهاش رو دوستان بلد هستن، ولی برای اون دوستانی که بلد نیستن قراره که امروز من یه آموزش کامل بدم که چجوری شما باهاش کار بکنین. خب پینترست هم روی دسکتاپ هستش، یعنی شما هم توی سایتش میتونین برین باهاش کار بکنین، هم اپلیکیشن داره که روی موبایلتون میتونین کار کنین. امروز من میخوام روی سیستم بهتون آموزش بدم که چجوری اکانت بسازین، چجوری باهاش کار بکنین و واقعا به نظر من و البته خیلی‌ها یکی از بهترین بسترهای سرچ تصویری هستش. خب یعنی اگه تا الان استفاده نکردین حتما این کار رو بکنین. چرا این ویدیو رو من الان دارم میسازم؟ برای اینکه پیرو ویدیوی قبلیه که براتون تولید کردم که مضمونش این بود که چجوری موضوع نقاشی پیدا بکنیم، شما چجوری ایده پیدا میکنین، چجوری خلاقیتمون رو ببریم بالا. پینترست یکی از اون راه هاست. خب من خودم خیلی موضوعات نقاشی یا ویدیو هام رو ایدهش رو از پینترست میگیرم. ببینین از شیر مرغ تا جون آدمیزاد شما میتونین توش اون ایده‌ای که میخواین رو پیدا بکنین. از آشپزی بگیر تا خیاطی بگیر تا نقاشی تا خونه سازی تا دکوراسیون، هر چی شما فکر کنین توش هست. یه مثال بزنم، مثلا شما نشستین میگین من میخوام دیوار خونم رو نقاشی کنم. خب مثلا توی اون لحظه ممکنه خیلی ایده زیادی نداشته باشین که خب حالا چی بکشین. 2 دقیقه میپرین توی پینترست میزنین مثلا painting on wall یا نقاشی روی دیوار، میلیون ها ایده تصویری به شما میده از کاربرهایی که این کار رو کردن، عکسش رو گذاشتن توی این پلتفرم و شما میتونین ببینین و ایده بگیرین. حالا یا میتونین اون رو اجرا بکنین مثل اون، یا اینکه خلاقیت بهتون میده، ایده میده که چه کارهای دیگه باهاش انجام بدین. پس خیلی خیلی بستر خوبیه برای سرچ تصویری، برای اینکه شما خلاقیتتون بره بالا و اون در واقع نیازها و چیزهایی که دوست دارین رو توی این اپلیکیشن پیدا بکنین. دیگه بیشتر از این توضیح نمیدم، بریم روی سیستم بهتون توضیح بدم که چی کار باید بکنین. خب توی مرحله اول وارد وبسایت گوگل میشین و کلمه پینترست رو اینجا سرچ میکنید به این صورت و وارد وبسایتش میشین. با یک همچین صفحه‌ای مواجه میشین. توی قدم اول لازمه که شما اول یک اکانت برای خودتون بسازید که توی این قسمت روی دکمه ساین اپ میزنین و یک همچین صفحه‌ای رو برای شما میاره که یک اطلاعات اولیه باید بدین از ایمیلتون، پسورد، تاریخ تولد و بعد دکمه کانتینیو رو میزنین و میرین مرحله بعد. خب توی این مرحله میگه که جوابهایی که بهمون میدین بهمون کمک میکنه که ببینیم چه ایده هایی برای شما مناسب تره. دکمه نکست رو میزنیم. خب توی این مرحله یه صفحه براتون میاره که شما جنسیتتون رو باید در واقع تعیین کنین. میزنین فیمیل حالا یا میل. من الان خانومم میزنم فیمیل. خب توی این مرحله زبان و محل سکونتتون رو میخواد که تعیین میکنین. مرحله بعد و توی این قسمت ازتون میخواد که چیزهایی که بهش علاقه‌مند هستین رو تیک بزنین که تو چه حوزه هایی در واقع اینترست شما هست که بهتون اون چیزهایی که تو اون حوزه هست رو پیشنهاد بده. مثلا من میزنم غذا، میزنم حیوانات، دیگه بیوتی میزنم آرت، میزنم مثلا هلت. بعد این دکمه رو میزنین، میگه meet your home feed. میگه که میتونین روی موبایل هم اپش رو واسه خودتون دانلود بکنین و دکمه دان رو میزنین.
صفحه رو برای شما میاره از تمام اون گزینه هایی که زدین که این علاقه‌مندی های شماست و پیشنهادهایی که از اون دسته‌بندی واسه شما در واقع جمع‌آوری کرده از کل این پینترست. حالا بعدا شما خودتون هم میتونین بیشتر سرچ بکنین ولی ببینین از حیوان برای من آورد، آرت آورد، مثلا آشپزی آورد، از همه چیز برای من نمونه عکس آورد. خب این تا اینجای کار که قدم اول شماست که اصلا وارد این فضا بشید. خب توی این مرحله ما میایم توی این قسمت و توی قسمت ستینگ پروفایل خودمون رو کامل میکنیم، از اسم و فامیلمون تا یه مقدار توضیحات در مورد خودمون، اگه وبسایتی داریم، وبسایتی که میخوایم بنویسیم، همه این کارا رو انجام میدیم که در واقع یک پروفایلی برای خودمون توی پینترست داشته باشیم. حالا من اینجا یه چیزی همینجوری میزنم، اینجا نوشته که دوست دارین چی صداتون بکنن، مثلا من میگم شیهر، اسمی که میخواین اونجا داشته باشین مثلا چی میخواین باشه، مثلا من همینجوری یه چیزی مینویسم، به این صورت سیوش میکنم و بعد وارد صفحه اصلی میشم دوباره. خب حالا بیاین روی یکی از این عکس‌ها کلیک کنیم. مثلا من میام روی این کلیک میکنم، ببینیم اصلا رو هر پین و رو هر عکسی که میرین چه اتفاقی میفته. یه تایتل داره، یه دیسکریپشن داره که توضیحات داره هر عکس، میبینین که پیج مال کیه، حتی کامنت ها رو میتونین بخونین و میتونین براش کامنت بذارین اگر که خواستین. و نکته خوب اینه که یک وبسایت، آدرس وبسایت برای ما این بالا گذاشته. ببینین پینترست علاوه بر اینکه شما میتونین یک استفاده کننده در واقع ازش باشین، میتونین خودتون کارهاتون رو اینجا بذارین، به همین صورت که این دوستمون کرده، تیتر بذارین، توضیحات بذارین و اگه وبسایتی دارین وبسایتتون رو بذارین و یک مرجع و یک منبع خیلی خوبی هستش برای اینکه آدم‌ها رو لینک بکنه به جایی که شما دوست دارین. مثلا اگه یوتیوب دارین، اینستاگرام دارین، میتونین عکس‌هاشو اینجا هم بذارین، آدرس اینستاگرام و یوتیوب یا جای دیگر رو اینجا بذارین، مردم میان کلیک میکنن و عکس‌ها و اطلاعات بیشتر رو از شما در جاهای دیگه میبینن. پس این گزینه هم خیلی گزینه مفید و خوبیه برای اینکه شما بتونین دایره ارتباطاتتون رو توی سوشال مدیا گسترده تر و بزرگتر بکنین. این به این صورته. حالا شما ممکنه این عکس رو خیلی خوشتون بیاد و بگید من دوست دارم این عکس رو داشته باشم. این بالا این گزینه رو که بزنین میگه دانلود ایمیج، میتونین عکس رو برای خودتون سیو بکنین روی سیستمتون. میبینین وقتی که بزنین این عکس الان برای شما روی سیستم سیو شده به این حالت. یک گزینه دیگه هم هست که شما شاید نخواین دانلودش کنین، بخواین این پین رو، این عکس رو سیو بکنین. خب میگه من سیوش کردم. حالا بهتون نشون میدم که این عکس سیو شده کجا رفته و شما چجوری میتونید دسته‌بندیشون بکنین. خب توی صفحه اصلی که دوباره بیام، یه گزینه اکسپلور داره که میبینیم چه چیزهایی رو به ما پیشنهاد میده، میتونیم تو هر کدومش بریم. مثلا توی این میریم و میبینیم که میلیون ها عکس مرتبط با اون موضوع به ما اینجا داده شده. و همونطورم که بهتون گفته بودم، یک در واقع مرکز و منبع سرچ بسیار عالیه. توی این قسمت که زده سرچ، شما وقتی که کلیک بکنین راجع به هر چیزی میتونین سرچ بکنین و ببینین چه پیشنهادایی به شما میده. در واقع مثلا من میزنم painting on wall، میبینین صدها ایده عکس روی، یعنی نقاشی روی دیوار به من داد. خیلی به نظر من جالبه. همه کسایی که این کار رو کردن عکسشون رو گذاشتن. مثلا چه میدونم، من از این خوشم میاد، روش کلیک میکنم. حتی فیلم هم داره، یعنی اینطوری نیست که فقط عکس باشه. مثلا این یوزر فیلمش رو گذاشته، فیلمی که از
نقاشی در واقع گذاشته. میریم روی یکی دیگه، مثلا این عکسه. این عکس رو میبینیم، بعد پینترست کار قشنگی که میکنه، مثلا شما از این عکس خوشتون میاد، روش کلیک میکنین، اسکرول که میکنین میایم پایین، میبینین اوه چقدر عکس مشابه اون عکسی که خوشتون اومده بهتون این پایین داره پیشنهاد میده و این به نظر من عالیه. هر کدوم، مثلا الان من روی این که یه حالت بنای تاریخی ایرانی رو هم داره اتفاقا کلیک میکنم، مثلا از این میگم چقدر این خوشگله، مثلا رنگامیزیش، سقفش و اینا، میام پایین میبینم چقدر ایده های دیگه از همون عکس هست و این به نظر من یکی از گزینه های خیلی خوبیه که باعث میشه که یک در واقع بستر سرچ خیلی خوب از لحاظ بصری برای ما باشه. پینترست میلیون ها عکس میتونین پیدا بکنین که به سلیقه شما هی نزدیک و نزدیکتر میشه و هر کدوم از اینها رو که خوشتون میاد روش در واقع کلیک میکنین یا دانلودش میکنین یا سیوش میکنین که میره توی آلبوم سیو های شما تو خود پینترست که حالا بهتون میگم به چه صورت هستش. بعد میبینین همینطور که اینجا مشخص هم هست، مدل های مختلف رو اینجا این بالا براتون در واقع دسته بندی کرده. مثلا من الان میخوام بزنم framed، ببینیم چی میاره. نقاشی هایی که قاب شدن رو برای من میاره. یعنی اگه سرچ کردن توی پینترست رو هی تمرین بکنین و باهاش کار بکنین، میبینین که چقدر ایده، چقدر تصویر، چقدر در واقع جریان خلاقیت به سمت شما سرازیر میشه. میبینین یک دونه رو کلیک میکنین و میلیون ها ایده دیگه به سمت شما در واقع سرازیر میشه. خب این از این. دوباره میریم صفحه اول. حالا یه موقع هم هست شما خودتون میخواین در واقع عکسی که خودتون دارین رو پرزنت بکنین. خب میرین روی این قسمت کرییت میزنین و اینجا میگه که یه عکس برای من آپلود بکن. مثلا من این عکس رو آپلود میکنم. خب بعد میگه که توضیحات بنویس، تایتل بده، توضیحات بنویس. اگه لینکی داری، مثلا من آموزش این رو توی کانال یوتیوبم گذاشتم، لینکی داری بذار. اگر که دسته‌بندی بوردی داری میتونی توی اون در واقع اینو بندازی. خیلی به نظر من خوبه که اگر عکسی دارین، سوشال مدیایی دارین، توی پینترست هم فعالیت بکنین که لینک بشه در واقع به این قسمت. بعد که تمام توضیحات رو کامل کردین، دکمه پابلیش رو میزنین و این میره توی دریای پینترست و اگر یه کسی با تایتل شما، مثلا چه میدونم painting مثلا on jean coat، مثلا من این تایتل رو دادم. خب و اگر اینجا تگ هایی رو بزنم که مثلا بر اساس عکس مرتبطم باشه، اگر هر کسی سرچ بکنه painting on jean coat، من یکی از گزینه‌هایی هستم که توی عکس‌های پینترست میام و من رو میتونن ببینن و من هم یکی از اون یوزرهایی هستم که در واقع عکسم ممکنه به دیگران ارائه داده بشه و باعث ایده گرفتنشون بشه در واقع. خب پس تا اینجا ما متوجه شدیم که میتونیم عکس‌ها رو سیو کنیم، حتی از روی این پین های کوچیک میتونیم عکس ها رو سیو بکنیم، میریم یا بریم توشون اینجوری سیو بکنیم. اگر خواستیم میتونیم توی عکس هایی که میریم، اگر از اون در واقع دسته بندی خوشمون اومد، از اون یوزر خوشمون اومد، حتی فالوش بکنیم، مثل اینستاگرام و جاهای دیگه. مثلا میریم روی این عکس پاستا، مثلا میبینیم خوبه، دوست داریم، میریم تو پیجش. اگر از عکس‌های دیگه هم خوشمون اومد فالو میکنیم که اگر در آینده هم در واقع عکسی گذاشت ما بتونیم ببینیم یا سیوش میکنیم. خب پس این قسمت اول. حالا میخوایم ببینیم که این سیو هایی که ما کردیم کجا رفته. اینو بریم بهتون نشون بدم. میایین این قسمت بالا سمت راست
که در واقع عکس آیکون پروفایل شما هستش، روش کلیک میکنین و میایین توی قسمتی که در واقع عکس هایی که سیو کردین اینجا موجود هستش که چه عکس هایی سیو شده. در واقع میایین روی این علامت پلاس به علاوه میزنین و گزینه بورد رو انتخاب میکنین. خب حالا میخوایم اطلاعات بدین. مثلا من اسم یه بوردم میخوام آرت باشه به این صورت. بعد ازت میپرسه که میخوای این بوردت سیکرت باشه، یعنی کسی نبینه، به صورت خصوصی باشه یا بقیه هم میتونن ببینن. حالا مثلا من میزنم که سیکرت باشه و دکمه کرییت رو میزنم. این صفحه رو به شما نمایش میده که میگه که میتونین به این بوردتون یا به این تختتون در واقع هر عکس دیگه که بخواین اضافه بکنین. مثلا من این تابلو رو هم اضافه میکنم چون به اسم آرت گذاشتم. مثلا این گل رو هم اضافه میکنم، اینم اضافه میکنم و دکمه دان رو میزنم. عکس هایی که من دوست داشتم توی بورد آرت من در واقع بیاد سیو شد روی این قسمت. حالا اگر میخوام باز هم عکسی در واقع اضافه بکنم، میرم توی این قسمت مور آیدیاز. این صفحه براتون ظاهر میشه وقتی که مور آیدیاز رو میزنین و ببینین چقدر ایده شما میتونین از این سایت بگیرین. واقعا دیگه هیچ بهونه نیست که ما ایده از کجا بیاریم، ایده نقاشی از کجا بیاریم، چطور شروع بکنیم. واقعا بهترین جاست برای اینکه شما ایده هایی که میخواین رو اینجا ببینین مجانی و واقعا بدون دادن حتی ذره‌ای هزینه بابتش و کلی در واقع الهام بگیرین از چیزهایی که توی این زمینه افراد مختلف گذاشتن و شما میتونین ازش استفاده کنین یا برای تمرین مشابهش رو شروع کنین به کشیدن. بعد خودتون به مرور وقتی اون تبحر لازم رو به دست آوردین با خلاقیت خودتون چیزهای جدیدتر بکشین. حتی تو همون لحظه هم میتونین این تیک پین رو بزنین کنار هر کدوم که خواستین، یعنی این عکس توی آلبوم شما پین شد. این عکسی که همینجوری به صورت چشمی و ظاهری دارین در واقع نگاش میکنین. حالا دوباره برمیگردیم توی یعنی کلیک میکنیم روی عکس پروفایلمون ببینیم چه خبر شد. ببین الان من یک تخته برام ساخته شد به اسم آرت، همون جوری که خودم ساختم و یک علامت قفل روشه، یعنی سیکرت هم هستش. میرم توش میبینم که بله تمام چیزهایی که در واقع خواستم و در واقع سلکتشون کردم الان توی این تخته من هستن. میتونم جابجاشون کنم، اینو بذارم اول، اینو بذارم مثلا سوم. کاملا قابلیت جابجایی عکس ها رو به من میده. این میشه بورد من. این کنارش هم که کلیک بکنی میگه میتونی ادیتش کنی، شیر کنی، مرج کنی، آرشیو کنی، میتونی ارگانایزش بکنی، همون کاری که مثلا من کردم جابجاش کنی، خواستی پاکش کنی. خیلی گزینه‌های مختلفی به شما میده. پس این شد بورد من. این قسمتم تمام پین های من هستش، تمام عکس هایی که من در واقع پینشون کردم. من الان این عکس رو به طور مثال میخوام که دسته بندیش کنم. روی این گزینه که بزنم میخوام ببینین که رو هر عکس چه چیزایی بهتون میده. میگه که میتونی این رو بفرستی برای هر کسی که میخوای تو هر پلتفرمی که بخوای، میتونی ادیتش بکنی، میتونی بری توی خود وبسایتش که ببینی اصلا این عکس از کجا اومده توی پینترست در واقع، و میتونی بری روی این قسمت. حالا میگه که اگه دلت بخواد میتونی بندازی توی بورد آرتت که قبلا ساختی، میتونی یه دونه بورد جدید بسازی. مثلا من الان یه دونه بورد میسازم و اسمشو میذارم کوکینگ. خب اینم حالا سیکرتش میکنم و کرییت رو میزنم. حالا میخوام ببینین که کجا رفت، چجوری شد. الان من روی پروفایلم که کلیک بکنم دوباره یک دونه بورد برای من ساخته به اسم کوکینگ که توش میرم
عکس آشپزی که در واقع توش سیو کردم هستش. به همین صورت شما میتونین میلیون ها بورد درست بکنین، میلیون ها در واقع عکس پرینت بکنین، براش بورد بکنین، هر چیزی از آشپزی، نقاشی، دکوراسیون داخلی، هر چیزی رو شما میتونین هی تب های مختلف به اسم های مختلف درست بکنین و این عکس ها رو توش در واقع بندازین و سیوش بکنین. من مثلا اینو میندازم توی آرت، دوباره که میرم توی آرت میبینم که این اومده اینجا سیو شده و ذخیره شده و به مرور زمان بورد و تخته آرت من انقدر زیاد میشه که وقتی من روش کلیک میکنم میبینم به مرور زمان چه عکس های نقاشی رو توش سلکت کردم و ازش خوشم اومده، کدوما رو استفاده کردم، تو کدوماش متبحر شدم. خیلی خیلی اصلا به نظر من تمرین عالی هستش برای ایده یابی و بهتر کردن خلاقیتتون. و به همین راحتی شما میتونین از پینترست استفاده بکنین. حالا وقتی خودتون استارت بزنین، قلق کار دستتون میاد که چی کار بکنین و چه جوری بکنین در واقع بهتره. میبینین من رو عکس الان کلیک کردم و میگه که مثلا این عکس رو دوست داری کجا بندازی. من مثلا باز میگم دوست دارم روی آرت بندازم و اونجا سیوش بکنم. کاملا دیگه دستتون بازه که با عکس ها و ایده ها چی کار بکنین، چجوری دسته بندیشون بکنین و چجوری ازشون استفاده بکنین. دیگه فکر نمی کنم چیز اضافه تری باشه. باز هم اگر سوالی داشتین حتما داخل کامنت ها از من بپرسین تا بریم. الان من صحبت های پایینی رم بیام جلوی دوربین بکنم، ولی لایک و سابسکرایب هم لطفاً فراموش نکنین. خیلی ممنونم ازتون. خب اینم از آموزش پینترست که سعی کردم واقعا تا جایی که میشه مفید و مختصر خوب بهتون توضیح بدم. دیدین چقدر منبع جامع و خوبیه برای سرچ عکس و تصویر. یعنی توصیفی که خیلی ازش میکنن اینه که پینترست مثل یه دفتر یادداشتی میمونه که شما توی هر برگش عکسایی که دوست دارین رو پین میکنین و میچسبونین و میشه یه آلبوم عکس براتون. شاید اگه اینجوری توی ذهنتون در واقع مجسمش بکنین خیلی قشنگ‌تر بتونین باهاش کار بکنین. خیلی یک آلبوم تصویری از اون چیزهایی که شما دوست دارین براتون در واقع تشکیل میده و خیلی به نظر من خوبه. همونطور که گفتم من خیلی از ایده هام رو از در واقع پینترست میگیرم. اگه بخوام بگم کدوم ویدیو هام، ویدیو آموزش ویترای روی شیشم رو ایدهش رو از پینترست گرفتم. آموزش نقاشی روی کتجین رم از پینترست گرفتم که چجوری روی کتجین نقاشی بکنیم. دیگه جونم واسهتون بگم دیگه چیا؟ خیلی از نقاشی روی بوم هام هم ایدش از پینترست بود. خیلی یعنی اصلا اولین جایی که من میرم نگاه میکنم پینترسته و خیلی به نظر من کمک میکنه. دیگه چی نگفتم بهتون؟ اونم گفتم پین کردم گفتم دیگه همین. لایک و سابسکرایب هم بکنین که دیگه فوق العاده میشه. خیلی خیلی هم مراقب خودتون باشید.